اونس داشتن با طبیعت. الأنس مع الطبيعة يزيد من تعلق الإنسان وأمله بالحياة. همیشه به من البعض يلومني بسبب استمراري بالعمل ويسألونني عن وقت إحالتي على التقاعد، ولما لا أجلس في البيت أمام التلفاز لأستمتع بوقتي، لكني لن أعيش من دون التجوال في الطبيعة. أجمل اللحظات أقضيها في هذه المرتفعات الجميلة في كل أنحاء بلدي الجميل إيران. آرامش من در این ارتفاعاته، در جای جای کشور عزیزم ایرانه. اونایی که منو میشناسن، أولئك الذين يعرفونني عن كثب يعلمون أن السفر جزء لا يتجزأ من حياتي، والشوق إلى الترحال كجدوة لا تنطفئ في داخلي. سأزور في هذه الرحلة منطقة استوطنها أقوام ذات ثقافات عريقة، أرض معطاء تهب الخير لكل ساكنيها. منطقة عرفت بأنها قوس قزح القوميات المختلفة التي تعايشت إلى جانب البحيرة الجميلة، وهي مجاورة لكل من العراق وتركيا وجمهورية أذربيجان. إنها بوابة غرب إيران، منطقة تتلألأ كالجوهرة ومقصداً مهماً للسياح والزوار، منطقة تعيش في قلب التاريخ، كما أن أهلها مفعمين بالحيوية والنشاط، أناس بسطاء عطوفون ومحبون للفرح والسعادة. وأنا هنا الآن في رحلة لن تمحى من الذاكرة إلى شمال غرب إيران. تاج زاغروس. وای چه صدایی داره این. بله دیگه، باید تو گوشات پنبه بذاری دیگه. یا الله یا الله. سلام سلام سلام. هرگز گردی بعضی وقتا اینا من براشون بفرستم. آره اون نون گفتی برای مزرعه بده من ببینم چطوره. آره این نون عین همین نون هست. بسته همش من که مزرعه نمیخوام برم. میخوای منو بفرستی مزرعه؟ شاید میخوای اینو بخورم منو بفرستی مزرعه شوق بزنم. یا الله. آقای قادرزاده؟ فرمو. بله. یا الله. یا الله. سلام علیکم. احوال شما؟ سلام. سلامتی. میتونم مزاحم بشم؟ بفرمایید. خیلی خوش اومدید. خوش باشید. آقا افشین بیدار یه خواهد؟ بله. ببخشید. یا الله یا الله. سلام. احوال شما مادر؟ خوبی؟ سلامتی؟ خیلی ممنون. پسر گلت چطوره؟ خوبه. خوابه یا بیداره؟ والله بیداره. بیداره. والله. بفرمایید خواهش می‌کنم. بفرمایید. نه من راه رو بلد نیستم. قربونت برم. تعارف نمی‌کنم. نه به خدا نه بفرمایید. شرمنده‌ام. ببخشید. یا الله. خیلی خوش اومدید. خوش باشید. چه دالان زیبایی. خیلی باید قدیمی باشه نه؟ خیلی قدیمیه. بعد اتاق نشیمن تو کجاست؟ همین های خلیلی. اونم آشپزخونه. الان آقا افشین ما کجاست؟ والله اتاق. آقا افشین مهمان نمیخوای؟ سلام
احوالت چطوره؟ احوالت چطوره؟ خوش باشی. قربونت برم، انقدر مشتاق دیدار بودم نمیدونی که. نه نکردم خیلی خوش اومد. قربونت برم. من الان میام. من کفشمو درارم باشه. شما از تهران به روستای محبت به شما. خیلی خوش اومد. بفرما قربان. مرسی. نمیشه قربان. بفرما قربان. بفرما قربان. شما بفرما قربان. من میفرمام. نه با هم بریم. نه نمیرم. امکان نداره. چشم دستور شماست. اطاعت. به خیلی خوش اومد. خوش باشید. چه اتاقی داره؟ قربونت برم. قربان شما. روستای خورخوره. آقا افشین بفرما. شما بفرما. باشه چشم. من کتمو درارم. یه خود دعوا شد. خیلی خوش اومدی. علی چشم. خوشحال شدم. قربونت برم من. تشریف آوردی. قربان شما. چشم روشن؟ بعد چطوره؟ خوبه. چند تا خوبی؟ خوبه. مثلا چند تا؟ 2 تا 3 تا 10 تا 20 تا؟ 3 تا؟ نباید بیشتر خوب باشه. این میدونه. سلام خانم، وقت بخیر. خیلی ممنون، زحمت کشیدی. خیلی ممنون. این میدونست مادر 3 تا چای میاره، گفت 3 تا خوبه. 3 تا چای بود. آره. خیلی خوشحال شدیم از همین راه دور شما تشریف آوردی. من خوشحال شدم. لطف داری. خیلی ممنون. من اینقدر مشتاق چجور به روستای ما خیلی دوره بابا. از بوکان 60 کیلومتر از تهران اومد اینجا. چجور خواستن توانستنه. قربان شما. خوشحال شدیم. اگه دورترم بود برای دیدن افشین حتما باید می اومدم. درست آقا افشین؟ بله دیدی؟ منو بزرگ کردی. خواهش من قربان شما سرور منی. من خوشحال افشین شما چای میخوری؟ چای سرد میخوری یا گرم؟ سرد میخوری یا گرم؟ گرم باشه خوری. عالیه. بفرمایید. این کیف مال کیه؟ این مال آقا افشینه. کیف شماست؟ مدرسه میری مگه؟ نه بابا. چند کلاس خوندی؟ دوم خوندی؟ خب پس یعنی دوم دبیرستان؟ یا دوم چی؟ آقا رو دوم دبیرستان، دوم راهنمایی، دوم دبستان، کدوم یکی؟ دوم دبستان. عالیه. میتونم کیفتو باز کنم یا نه؟ اجازه دارم؟ اوه به این چی داره توی کیفش؟ وای چقدر منظم. کتاباش منظم. عالیه. خطت هم خوبه ببینم. چی نوشتی؟ خیلی علاقه به در زرای. خیلی. چی نوشته؟ دستش خوبه. چی نوشته؟ اینجا. خرس کوچولو بارها آفرین شنیده بود که موجودات کوچک زنده هستند. آفرین. دستخطش خوبه. خیلی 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 خیلی. الانم کلاس مدرسه میری؟ الان مدرسه میره؟ به خاطر اون مریضی کرونای دیگه دنم میره. بله. آها به خاطر کرونا تعطیل بله تعطیل شده. درسته. 2 سال درس میخونه. خیلی. مگه چند سالشه الان؟ والله الان 81 18 سالش. 18 سال. ولی 2 سال میری مدرسه. 2 سال میری مدرسه. پس خوبه دیگه. هر موقع شروع مایی رو میگن هر موقع از آب بگیری تازه. از این که 2 سال آقا محمد به مدرسه میره دیگه مدرسه هم نیست. تعطیل شد. مهم نیست. ولی با استعداد بعدا میتونه ادامه بده. انشالله. افشین قادرزاده أفشين قادرزادة ب18 عاما وطول يبلغ 60 سنتيمترا يعتبر من أقصر البشر على وجه المعمورة. عندما أنظر إلى طمأنينته وأمله بالحياة فلا أرى أي وجود لما قد يمنع تطوره. قد يكون قصير القامة لكن قلبه كبير ولا يريد أن ينسى. میخواد فراموش بشه. دلت میخواد تو همین خورخورا زندگی کنی یا بری شهر؟ امتحانات مانه نمیتونم نتوانم اختیار کنم.
خواهم اچه امها با نبود خواهم پیشما نبود خواهم یعنی میگی در اینجا امکانات کمه؟ امکانات کمه؟ یعنی برای مدرسه رفتنت مشکل داری؟ آها، یعنی اینجا مدرسه برای شما نیست، برای تو نیست، درسته؟ به این خاطر دلت میخواد بری شهر؟ اگه مدرسه برای شما معلم بیاد برای مخصوص شما درس بده، باز دوست داری بری شهر یا نه اینجا میخوای باشی؟ باشه متوجه نشدم. بله اگه باشه امکانات باشه دلت میخواد بمونی اینجا، درسته؟ آره دوست داری اینجا رو. خیلی دوست داری. آره. میدونی که تو کوتاه‌قدترین مرد کره زمینی؟ البته یه رقیب داری در اردن ها، اون 60 خورده سانتی متر فکر کنم قدشه. دلت میخواد تو گینس ثبت بشه اسمت؟ یه انسان معروف میشی در کره زمین، یعنی خاص میشی. یه انسانی میشه که هیچ کس شبیه تو نیست. نه؟ مهم میشی و همه میان برای دیدنت. که این انسان خیلی انسان عزیزی، خداوند اینو برای ما فرستاد ما بریم ببینیمش. درسته؟ خب دلت میخواد چقدر درس بخونی؟ خیلی زیاد. آره. چرا تا حالا زیاد نخوندی؟ من هفتم نخوش بودم، مریض بودم، من هفتم بمارستان، 3 هفته مردم. من شنیدم با لباس کردی رقص کردی خوبی هم میکنی، درسته؟ چون توی گوشید برام زنگ زده بودی، آدرس دادی به من با واتساپ، دیدم یه موزیک قشنگی هم برام گذاشتی، همونو بیار برام بذار، یه دور با هم گوش کنیم، شما برقصی منم دست بزنم. میاری؟ گوشی موبایل تو بیار. میاری؟ باش. ها. آهنگ بخونم؟ نه گوشی تو بیار آهنگ بذارم. آره بیار. من برم بیارم؟ من نمیدونم کجاست که. خب بیار باریکلا. خب حالا انتخاب کنیم. به به، ای کاش منم لباس کردی میپوشیدم با تو میرقصیدم. نه افشین؟ کلاه نداشتی چرا؟ کلاه کردی نداشتی؟ چرا؟ بذار کردی. آره بذار آره. آها. به. بث الموسيقى المحلية من جوال أفشين كان ذريعة لنتذكر تراث هذه المنطقة. بومیان این سرزمین يدا بيد نصنع الذكريات من الابتسامات الجميلة. مهر و دوستی. سنتابع في الحلقات القادمة. خواهید خوبه. میگن سیاه ماهی. ببینم. خب همینجا که خیلی کوچیکه اجازه دارم بندازم تو آب؟ بله. ناراحت نمیشی؟ نه حتما؟ ماهی کوچیکه، آره باید بره تو آب. با هم عشق و عاشقی هم کردی؟ بد اخلاق هم هست؟ هست، یه گاگایی هست.
این داماد میره یه از پشت بوم بله. میندازه هدیه میخواد. هدیه میخواد هدیه. تو گرفتی؟ من آره خیلی وقت چی انار گرفت؟ انار گرفتی؟ خانم گرفتم دیگه هدیه. عالیه. آه